ألف لام لام ألف زلا ألا ب لام بلام ألف زلا بلا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارزقنا خير الدنيا والآخرة وأنا شر الدنيا والآخرة اللهم رزقنا حلالا طيبا وسآلا وغفر موتانا وسل أحيانا وأدي ديوننا واقص حوائج المؤمنين والمؤمنات. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستای گل قومای قدرتو، همونطور شما خبر زیر اهتمام علمدار فاوندیشن مختلف هنرمند پروگرام یا اسکیلز پروگرام جاری است و در امروزی سلسله که است الحمدلله درس قرآن که است از طرف علمدار فاوندیشن برای خانواده مستحقین و ضرورتمندان شروع شده و منیزی که است الحمدلله مختلف درس قرآن عقاید و غیره ما یاد میدی. در این سلسله مزید چی پروگرام منیزی قرآن شریف که ما یاد میدی چی است ما از میسکسان. السلام علیکم، ما هستم نازگل خالق داد، استاد درس قرآن. ما اینجا که قرآن داره سفاره دیگه که احکامم درس میدی، تجوید درس میدی دیگه که روز جمعه که نماز داره، روز چهارشنبه دعای توسل، زیارت عاشورا، دعای کمیله یاد میدی. سایگل هم شما شنیدید که مثل گفت که مختلف درس عقاید و غیره یاد میده، سپاره و قرآن کریم و غیره. در این سلسله که است کلاسیس مجاری است. هر خواهشمند میخواهد از این سلسله باید از ما خدمت دفتر علمدار فاوندیشن رابطه کنه. دفتر از ما در آخری ریاض نیز سوزوکی استاپ است. ارزش انسان ز علم و معرفت پیدا شود، بی هنر گر دعوی بی جا کند رسوا شود. هر که بر مرزان حق پیوست عنوانی گرفت، قطره چون واصل به دریا می شود دریا شود. ای که بر ما می کنی از جامعه نو افتخار، افتخار آدمی که جامعه دیبا شود. قمت گوهر شود پیدا بر گوهر شناس، قدر ما در پای میزان عمل پیدا شود. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارزقنا خير الدنيا والآخرة واصرف عنا شر الدنيا والآخرة. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم اغفر موتانا وسلم أحيانا واشف مرضانا وعد ديوننا واقض حوائجنا وحوائج المؤمنين والمؤمنات. اللهم اهدنا من عندك واحفظ علينا من فضلك وانشر علينا من رحمتك وبلغ إلى أرواح أمواتنا وأموات المؤمنين والمؤمنات ثواب الفتح من إخلاص الصلوات.